بزرگترین یا مهمترین سوال خیلی از مردها در مقابل زنی که دوستش دارن. یه سوال پرتکرار که این خانم رو دوست دارم ولی از ادامه دادنم با این خانم مطمئن نیستم. تردید دارم که رابطه رو جدی‌تر بکنم یا نه. چطوری میتونم بفهمم؟ چطوری از حسم میتونم مطمئن بشم؟ نگران نباش، توی این ویدیو من بهت میگم. اگر شما هم جز اون دسته از مردایی هستین که توی این انتخاب و توی این تصمیم گیری توی این مرحله گیر کردین و مردد هستین، حتما توی این ویدیو با من همراه باشین، چون مطمئنم تغییر بزرگی توی زندگیتون ایجاد میشه. خب قبل از اینکه شروع کنم بهتون بگم که من قصد داشتم اینو توی چند تا ویدیو قبل‌تر توضیح بدم. اول ویدیو اومدم بهش اشاره کردم ولی متاسفانه توی ادیت فراموشش کردم و در قسمت پین کامنت اون ویدیو از همه عذرخواهی کردم. حالا امروز توی این ویدیو براتون توضیح میدم که برای این دودلی های شما، برای اینکه وقتی توی این شرایط قرار گرفتین اون میزان حستون رو، میزان اینکه چقدر به اون طرف کشیده شدین، توی تردید هستین و براتون سواله، برای رسوندن شما به پاسخ این تردید هاتون 6 تا سوال ازت پرسیدم. اون 6 تا سوالو با دقت گوش کن، با تمام حست بهشون توجه کن، فکر کن و ببین چه پاسخی داری براشون، که دقیقاً این 6 تا سوال میتونه دودلی و تردید شما رو برطرف کنه که آیا پیشروی بکنین یا نه. چون حسی که اول رابطه بهتون دست میده خیلی مهمه. خب سوال اول اینه که اگر بهت بگن خیلی شبیه پارتنرتون هستین، آیا خیلی خوشحال میشین؟ این همدلی عاطفی رو داره میسنجه. سوال دومی که واقعاً آیا از اون رابطه خوشحال هستین یا فقط تنهاییتون کم شده و این نشون میده که شما در واقع عشق واقعی داری تو این رابطه یا یه جورایی وابسته شدی به واسطه تنهایی تو، به واسطه شکستایی که داشتی. سوال سوم اینه که آیا میتونی توی رابطه خود واقعیت باشی؟ آیا حس امنیت رو داری؟ میتونی از واقعیت ها بگی یا همش داری به هم دروغ میبافی؟ خیلی مهمه این سوالم. سوال بعدی این که آیا همونطوری که هست با نقاط ضعفش دوستش داری یا نه فقط به خاطر اون نقاط مثبتی که داره باهاش هستی، یا نه اینجوریه که خیلی بارها و بارها توی ذهن جرقه میخوره که این نقطه ضعف رو باید حتما درست کنه و این پذیرش بی قید و شرط رو در واقع نشون میده. یعنی در واقع اون آدم رو با همون نقاط ضعفی که داره هم دوست داری یا اون نقاط ضعف ممکنه اذیتت بکنه یا مثلا براش شک و تردید میاره که مبادا بعداً نتونم باهاشون کنار بیام. اینم سوال مهمیه که باید به خودت جواب بدی. سوال بعدی این که چه حسی داری فرزندت توی آینده شبیه این پارتنرت بشه؟ یا چه حسی داری وقتی فکر میکنی که باید با هم پیش برین و یه محصول مشترک داشته باشین با هم دیگه؟ که اگر که وقتی به این سوال فکر میکنی حس خیلی خوبی داشته باشی، این در واقع رضایتمندی کلی رو از رابطه در واقع داره نشون میده که شما یک رضایتمندی کلی از رابطه داری و در واقع مطمئن هستی. به خاطر همینه که دوست داری محصول مشترکی داشته باشین و اینکه اون فرزندی که قرار دنیا بیاد شبیه پارتنرتون باشه. و سوال آخر اینکه آیا دوست داری در کنار این آدم پیر بشی؟ خیلی مهمه ها. تصور کنی، چشاتو ببندی و ببینی حس چیه وقتی که داری فکر میکنی که من قراره با این آدم پیر بشم، قراره با این آدم چروک بشم. چه حسی دارم؟ آیا دوست دارم این اتفاق بیفته؟ ببین مطمئن هستی از جوابی که به این سوال میدی؟ پس قشنگ بررسی کن، ببین چقدر مطمئن و محکم به این سوال جواب میدی. آیا حست قوی هست؟ آیا نگهت میداره توی این حس و فکر؟ دوست داری عمیق‌تر توی این رویا فرو بری و چند دقیقه مکث بکنی؟ میگیری که چی میگم؟ مطمئنم که دیگه با این همه توضیح تو الان متوجه شدی منظورم چیه. و نکته پایانی که توی ادامه این 6 تا سوال باید حتما بهش توجه داشته باشی اینه که حواست باشه که اوایل رابطه به واسطه وجود هیجان بالا، به واسطه ترشح هورمون‌های عشق، آدم عاشق روی سیاه رو ممکنه سفید ببینه. متوجه هستین چی میگم؟ اگه همچین تجربه‌ای داشتین حتما برام کامنت کنید. پس ببینید منظور من اینه که
یه خورده مکث بکنید، منطقی فکر بکنید، آگاهانه با آگاهی بالایی که از وجود ترشح هورمون‌های عشق توی این دوره رو داریم خیلی مراقبت بکنید که آیا جوابهایی که به خودم میدم تماما حاصل احساس من هستن یا نه توانایی دخالت منطق و عقلم هم داشتم که قطعا داشتین که اومدین و این سوال براتون پیش اومده، چون کسی که عقل و منطقش وسط نباشه به همین حسی که داره من این خانم رو دوست دارم، حس خوب دارم بهش کفایت میکنه و میره جلو. شما که برات این همه سوال پیش اومده که من تردید دارم آیا با این خانم جلوتر برم، رابطه رو جدی‌تر بکنم یا نه، قطعا شما منطق و عقل و دخالت دادین و به خاطر همین که این سوال براتون پیش اومده که این خیلی عالیه و خیلی خوبه، خیلی مهمه که مراقب این بود ماجرا حتما باشید. امیدوارم اطلاعات براتون مفید بوده باشه. اگر همراه جدیدمون هم هستین حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا خانواده‌مون بزرگتر بشه، با هم بزرگ بشیم، با هم رشد بکنیم و هر روز در کنار هم صفحه‌ای از آگاهی رو ورق بزنیم. پس امیدوارم که حتما توی ویدیو بعدی هم ببینمتون.